قراره با معرفی سری S25 سامسونگ جدیدترین رابطه کاربری سامسونگ یعنی وانیوی 7 معرفی بشه و آلفاتک قراره که توی این ویدیو به 3 سوال مهم جواب بده. اولیش این که وان یو آی 7 چه ویژگی‌هایی داره، دومی راجع به گلکسی ای آی که چه ویژگی‌هایی داره و مورد سوم که از همه مهمتره برای چه گوشی‌هایی عرضه میشه. بزن بریم. سلام و درود فراوان. اصلا انرژی بالا، خیلی دوستتون داریم. اینجا آلفاتک چنل خودتون. خیلی خوش اومدید. من مجیدم، منم امیرم و امروز قراره که امیر جان و آلفاتک عزیز قراره که به سه تا سامسونگو ما به سه تا مبحث قراره بپردازیم. اول این که ای آی خود سامسونگ و گلکسی ای آی ببینیم که چیا داره، چه چیزایی داره و برای چه گوشیایی هست، و قسمت دوم وانیوی 7 که قراره بیاد احتمال 99% با معرفی سری S25 و پلاس و اولترا و قراره که بگیم چه گوشیایی وانیوی 7 ساپورت میکنن و چه گوشی‌های اون ای آی رو ساپورت میکنن و تا چه موقعی مفتی ای آی رو ساپورت میکنن. آره، چون خیلی مهمه. یه سری شواهد مدارک هست که میگن باید پول بدیم. بله. بریم سراغ قسمت اول. ببینید که شما iOS 18 اومد و اون اپل اینتلیجنتی که قرار بود بیاد و با iOS 18 که جدیدن اومده روی گوشی‌های XS به بالا و دیگه ما گوشه به بالا و دیگه هوش مصنوعی قاطی کرد دیگه. هوش مصنوعی و چت جی پی تی و اینا رو قاطی کرد توی رابطه کاربریش و سامسونگ هم اومد همین چیزی رو معرفی کرد و اوورد و گذاشت. ولی خب قراره توی وانیوی 7 ما خفن‌ترش رو داشته باشیم. قابلیتی که ای آی داره امیر چیاست؟ از قابلیت‌های ای آی واسهتون بگم. قابلیت ای آی اولین قابلیتی که بخوام بهتون بگم یه سریاش ممکنه مشابه باشه با iOS. اولین چیزی جذابی که ما داریم قابلیت ضبط مکالمه است که شما میتونید کال ریکوردر گوشیتون رو فعال بکنید و میگیم واسه چه گوشیایی میتونید ازش استفاده بکنید. و نکته جالب اینه که مکالماتتون علاوه بر این که ضبط میشه به صورت حالت کانورسیشن تور هم نوشته میشه، یعنی مکالمات مثل یه چت نوشته میشه و صوتتون همزمان باهاش پخش میشه و قابلیت ترجمه به 20 زبان رو داره و خیلی قابلیت خفن و جذابیه. و اینکه هم توی گوشی ذخیره میشه هم توی گزارش تماساتون که برید مثلا من رو اسم مجید بزنم نوشته که آقا میخوای ببینی وایس مسیجشو که باهاش صحبت کردی یا نه. قابلیت بعدی توی دوربینه، به اصطلاح فلکسیبل کامرا یا قابلیت اتو زومی که سامسونگ اومده اضافه کرده و نقطه طلایی کادر رو در میاره و خودش به صورت اتومات واسهتون زوم میکنه و کادر بهتری رو بهتون میده. یعنی اگه این ور اون ور اضافه باشه یه کادر اپتیمایز و استاندارد رو بهتون میده که بتونید خروجی تصویر خیلی بهتری داشته باشی. مجید حالا به جز این قابلیت ها دیگه چه قابلیت هایی داره؟ گفتی قابلیت، گفتم مجید گفتی قابلیت. ببین یه چیزی داخل مشابهش داخل iOS بود، iOS 18 بود که اینکه آقا متن رو خلاصه میکنه، نکات کلیدیشو مینویسه برای شما. حالا ایمیل رو بیشتر روی iOS روی ایمیل ها بود، ولی اینجا متن داری، نمیدونم جزوه داری، هر جایی شما میتونی سلکت بکنی، انتخاب بکنی و خلاصه یا نکات کلیدیشو به شما بگه و استفاده بکنی. و یه چیز دیگه باز هم مشابه، ولی خب توی سامسونگ با اون ویدیوهایی که شاید شما هم دیده باشین توی اکسپلور اینستاگرام، سامسونگ خیلی قوی تر اومده بود. اونم روتوش خود عکسات. حالا روتوشش به چه شکلی بود؟ شما آقا مثلا میگم آقا عکس من و امیر تو این کادر رو در نظر بگیر، یهو مثلا منو برمی‌داشت کلا حذفم یا نه منو میآورد اونجا بغل دستم، یا منو مثلا میذاش منو امیر رو مثلا میذاش بغل رونالدوی، مسی، کسی اینجوری. و خب خیلی تمیزتر و خیلی قشنگتر میتونستی با ای آی توی سامسونگ خیلی تمیزتر از خود iOS و اپل اینتلیجنت این کارو انجام بدی. چیز خاص دیگه این نداشته ای آی. اینا دقیقاً چیزایی که خود سایت خود سامسونگ به صورت رسمی گفته و باحاله. آره باحاله. یه نکته خاص داره. دیگه یه نکته خاص داره که برای الان
خیلی ها میان آقا من گوشی S24 اولترا، خب چرا اینا ندارم؟ باید فعال بکنم. به نظرتون چطوری باید اینو فعالش بکنی؟ باید صبر کنی آپدیت بکنی، باید جایی بری کاری انجام بدی و این خیلی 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 مهمه که شما اول از اون سامسونگ اکانت داشته باشی و دوم از اون ریجنت مال کجا باشه. مثلا ریجن ایران بذاری کار نمیده قاعدتا، به جواب نمیده. و دقیقا مثل همین خود ضبط مکالمه iOS که من ریجنم ایران بودم جواب نمیداد. گذاشتم روی US و جواب داد. دقیقاً. و یه چیز کوچولویی که جا افتاد توی هوش مصنوعیش این قابلیت سرکل تو سرچ بود که ما قبلا هم توی یکی از ویدیوهامون جزو قابلیت‌های سامسونگ اینو واسهتون گفتیم که حالا گوشی‌ها یا تبلت‌هایی که قلم دارن و پشتیبانی میکنن ازش میتونن خط بکشن دور چیزی که میخوان و از طریق گوگل سرچ بکنن راجبش، و حالا گوشی‌هایی هم که ندارن دستشون که نگه دارن روش میتونن سرچ بکنن و ازش استفاده بکنن. ولی این قابلیت بیشتر مال خود گوگل. آره گوگل لنز بود اگه بچه‌ها یادشون باشه. زیاد همچین مال مخصوص خود سامسونگ نیست، ولی خب دیگه گفتیم برای شما فوتوگرافر عزیز بگیم پس این چنل رو سابسکرایب کنید. ویدیوهای لایک خوشگلم بزنید پای این ویدیو. دمتون گرم. حالا میریم سراغ بخش دوم. اینکه وان یو آی 7 چه قابلیت‌های عجیب و غریبی داره و چه جوری جذاب‌تر شده. یه سریاشو من میگم، یه سریاشو مجید. از اول که گوشی رو باز بکنیم بخوایم بررسی بکنیم برمیخوریم به چی؟ برمیخوریم به لاک اسکرین گوشی. برمیخوریم به iOS 18. آره برمیخوریم به iOS 18. لاک اسکرینی که شما اینجا میتونی به صورت کامل کاستومایزش بکنی، از جمله مثلا فونت ساعتت، سایز ساعتت، طراحی چیدمانش، اون دوتا آیکون پایینی که میتونی دستتو بگیری بکشی بره رو دوربین فلش لایتت روشن بشه یا هر چیزی، اونو میتونی کاستوم بکنی. دیگه میتونی مثلا رنگش رو تغییر بدی، چیدمان تغییر بدی، ویجت اضافه بکنی، ویجت های لایو. و این از تغییرات لاک اسکرینشه که حالا اگه گوشی اینجا بود که ما جز به جز حتما واسهتون میذاشیم، ولی خب متاسفانه فعلا شرایطش نیست. اما قابلیت کاستومایز واقعا فوق‌العاده و کاملی رو بهمون میده و میتونیم ازش استفاده بکنیم. بعد که گوشی رو باز میکنیم برمیخوریم به چی؟ به صفحه اصلی. صفحه اصلی که شما میتونید چیدمان تعداد آیکون های توی یه فولدر رو تغییر بدید. 7x7 بذارید، 3x4 بذارید، اینا رو میتونید تغییر بدید. میتونید سایز خود پوشه رو مثلا بزرگ و کوچیک بکنید، مربعی بهتون نشون بده یا کوچیک اندازه یا آیکون اپ باشه. و توی همین جاش هم بمونید یه قابلیت iOS استور داریم اینجا که میتونید هم سایز آیکون ها رو کوچیک و بزرگ بکنید، هم ارزم به حضورتون هم لیبلش یا همون اسم اپ رو وردارید یا بذارید. و دیگه چیز خاصی این چیزی نداره. البته توی شیائومی قبلا بوده، هنوزم که هنوز من مینوهای SE دارم که اگه اشتباه نکنم مینوهای 12 13 هنوز اینو داره. حالا این چیز جدیدی نیست که بگیم iOS خود اپل آورده، ولی خب دیگه ما وظیفمونه براتون بگیم. قابلیت‌های دیگه‌اش یه مقداری شاید خاص‌تر باشه. که چیان؟ یه حالت همون داینامیک آیلنده بود برای خود سریای 14 به بالای خود اپل اومده و یه مقدار کاستوم ترش کرده، به نظر من خوشگل تره. آقا شما وقتی داری مثال دارم میگم کرونومتر روشنه یا ضبط صدات روشنه یا نمیدونم داری یه چیزی رو ضبط میکنی اسکرین ریکوردرت روشنه، اینا رو برات یه دونه نواربار اون پایین گذاشته و به حالت بیزی و قشنگ میتونی سویچ بکنی، استاپش بکنی، قطعش بکنی و یه قابلیت جالب و باحالیه که شما میتونی استفاده بکنی. حتی موزیکت هم همین، همه اینا با هم پخشه. شما باید مجبوری بری مثلا اون نوار بالا رو بکشی پایین، ولی خب اینجا راحت شما میتونی استفاده بکنی و قابلیت خیلی باحالیه. بهش میگن چی؟ نوبار. آره من اسمشو یادم رفته بود. و یه قابلیت دیگه که توی وانیوی 7 قرار سامسونگ برامون بذاره که اینا ما از آخرین بتایی که داده بتای 2 براتون آوردیم، چیز خاصی نیست البته، ولی خب این درصد شارژ خود باتری خود گوشی رو قبلا کنارش میزد یا بر میداشت، ولی الان جدیدا هم میتونی کنارش بذاری، هم برداری، هم داخل خود آیکون باتری بذاری، چیزی که قبلا توی شیائومی بود و iOS هم آورد و الان هم داخل سامسونگ هست. و یه چیز دیگه که من یه مقدار خوشم اومد ازش. از چی؟ از این که شما میتونی یه مقدار کاستوم بکنی. این منوی برنامه هست که میکشی بالا، برنامه رو برات باز میکنه. کویک ستینگشو میشه
آره شما خیلی راحت میتونی اینجا رو انیمیشنش که سویچ بکنه بین برنامه ها رو عوض بکنی. اون چیزا رو میگی آره. اینکه برنامه‌های بازو چیز آره بکنه. برنامه بازه و نمیدونم اسمش نمیدونم دقیق چه، اگه شما میدونید برامون تو کامنت ها بنویسید. ولی خب خیلی باحاله و یه مقداری دقت کرده باشی وانیوهای 7 از 6 خیلی نرمتر شده. آره. و انیمیشن بهتری داره. اینو خیلی من قشنگتر و بیشتر دوست دارم. بازم توی شیائومی ما همچین قابلیتی رو داشتیم. بریم سراغ قابلیت بعد. قابلیت‌های بعدی یکیش میره به همون نوار ابزاری که ما اون بالا داریم یا به اصطلاح بهش میگیم کویک ستینگ که میتونیم اونم دیگه کاستوم بکنیم. قبلا میتونستیم اپ اضافه و کم بکنیم و حالا منوش چپ و راست بشه، اما اینجا نه. اینجا میتونید علامت وای فای و بلوتوث بالا رو عوض بکنید، دستور جدیدی اضافه بکنید، چیدمانش رو عوض بکنید و سایزش رو بزرگ هر کاری که شما بخواید میتونید دیگه اینجا انجام بدید و ازش لذت ببرید. برای ولوم هم آورده. آره نوار ابزار ولوم و روشنایی تصویر هم گذاشته که خیلی جذابه. و نکته بعدی که خیلی ها ممکنه ازش اذیت بودن این بود که شما سمت راست که میکشیدی پایین این کویک ستینگ باز میشد، می‌خواستی نوتیفیکیشن بکشی، می‌خواستی نوتیفیکیشناتو ببینی باید سمت چپ میکشیدی پایین. آره. اما اینجا توی وانیوهای 7 میتونی اینو اوکی بکنی که دیگه آقا یه باره که میکشی پایین هم نوتیفیکیشناتو ببینی، دقیقاً مثل قبلا توی سامسونگ‌ها شیائومی‌هایی که قبلا بود، هم نوتیفیکیشن ببینی هم نوار ابزار بالا تو داشته باشی. اگر هم دوست داشته باشی که میذاری رو همین حالتی که هست بمونه. و یه نکته خیلی جذاب دیگه ای که ما توی دوربین سامسونگ داریم توی وانیوهای 7 اینه که قابلیت‌های مختلفی رو میتونید روی تصویرتون اضافه بکنید، کم بکنید یا حالا ست بکنید. که اینا چیه؟ یه حالت پرو اضافه کرده که میتونی عکستو بگیری یا حالا فیلمتو بگیری که چی بشه آقا، مثلا قابلیت لایو فوتو آیفون بود. آره. میتونی عکس رو بگیری و اونجا بهت آپشن میده که آقا اینو میخوای بوم رنگش بکنی، میخوای اینو اسلو موشنش بکنی یا اینکه همون حالت طبیعی بمونه که با توجه به چیزی که بخوای خودت میتونی قشنگ از اون عکس یه خروجی خیلی تر و تمیز و درجه 1 در بیاری که بستگی خیلی خیلی مستقیم داره به دوربین قوی. یعنی معمولا برای سری پرچمدار خیلی خیلی بهتر کار میکنه و باید دید که ببینیم. آره باید ببین مثلا آقا 55 چی کار میکنه. و یه قابلیتی که ما شک داریم توی ورژن‌های قبلی بود یا نبود، البته مجید میگفت بود، من نمیدونم ندیده بودم، اینکه میتونی لیمیت واسه درصد شارژ تعیین بکنی. نه بود تا 85% بود ولی خب الان تخصصی تر شده 80 و 85 و 90 آره. و 95 الان 4 تا بازه داریم. میتونی انتخاب بکنی که دیگه از اونجا به بعد شارژ نکنه. همون اپتیمایز مال باتری که الان روی آیفون هم خودت میتونی تنظیم بکنی و چیز بکنی، ولی اینجا 4 تا گزینه برامون گذاشته. حالا بریم سمت اینکه آقا اصلا وانیوهای 7 واسه چه گوشیایی میاد و AI. آره اول میخوای تکلیف AI مشخص کنیم چون سبک‌تره. ببین گلکسی AI برای خانواده‌های پرچمدار میاد، توی تبلت ها و سری های زد هم به همین صورت. چه خانواده‌ای؟ خانواده دارا دقیقاً از S22 به بالا. S22 به بالا یعنی S22 معمولی اولترا، از زدم سری 4 به بالا و توی تبلت ها S9 S9 پلاس، S9 اولترا، S8 S8 اولترا و پلاس، S10 هم که قطعا ساپورت میکنه. و یه چیزی خیلی مهمه اول کار بهتون گفتیم اینه که تا پایان 2025 شما میتونید رایگان روی این سری گوشی‌ها و تبلت‌ها استفاده بکنید. آره بعدش باید چیکار کنید؟ هیچ بعد بخره. اگه کسی میخواد باید لایسنس بخره، ولی امیدواریم که در حد شایعه بمونه و چیز نشه، چون واقعا خیلی نکته منفی. آقا من دارم میام سامسونگ میخرم باید یه خدماتی بهم بدی دیگه. مرض که ندارم. خب بریم سراغ وانیوهای 7 و اندروید 15. قبلا یه ویدیو براتون گذاشتیم که اندروید 15 چه گوشی‌هایی ساپورت میکنن. امروز تخصصی‌تر برای سامسونگ. کلاً سری S از سری S21 یعنی S21 FE کلاً به بالا شما کامل ساپورت میکنه و سری Z فلیپ هم از 3 به بالا که الان تا 6ش اومده، البته فلیپ و فولد منظورمه. سری 3 به بالا. گلکسی A از 23 به بالا، ولی خب A13 ساپورت نمیکنه، A14 میگیره، A15 میگیره و A05 و A05S هم میگیرن، ولی A04 و A04S این
وانیوی 7 رو ندارن. سری ام هم از سری 3 به بالا، یعنی مثلا 33 53 اینا، ولی سری مثلا M13 و M14 نمیگیرن. الان چیزایی که هست اینجا 55 M55 54 34 53 33 و M15. سری F هم که باز هست اونم به همین شکل، ولی خب از 4 به بالاش مثلا F55 F54 F34 و F15 ساپورت میکنن. توی تبلت ها هم سری S9 و S9 FE و S8 ولی S8 FE ساپورت نمیکنه و ما اینجا شاهد عوض کردن گوشی هستیم. آره دیگه، اونایی که واسهشون مهمه دیگه باید گوشی ها عوض بکنن دیگه. نمیدونیم مثلا اونایی که آپدیت نمیکنن قراره شروع بکنن به هنگ کردن یا نه، اینا دیگه سیاست‌های خود سامسونگه که باید ببینیم به چه صورت میشه. اگر که متوجه نشدید که گوشیتون دریافت میکنه یا نه، برگردید دوباره از اول این بخش رو ببینید. دوست داشتید دوباره اول ببینید که اصلا کلا داستان چی بود اگه متوجه نشدید. و اینکه ما خیلی دوستتون داریم. اینم بود از داستان سامسونگ گلکسی ای آی و وان یو آی 7. همینی که بود درود بود. درود مدو. این ویدیو رو لایکش کنید. مرسی از حمایتتون. اگر جدید هستید تو کانال ما حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید که به ما کمک بکنید و خودتون هم دیگه داغ و داغ اخبار تکنولوژی رو داشته باشید. مشکلی، چیزی، حرفی، سخنی، حدیثی، هر چی بود داخل کامنت ها. مرسی از شما که وقت گذاشتید و ما رو نگاه کردید. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. مراقب خودتون باشید تا فردا. دیداری دیگر بدرود. خدا نگهدار. خداحافظ.